اون چی که امروز در اقتصاد به عنوان ارزش مطرح هست این هست که کشورها چه مقدار سرمایه گذاری میکنن برای آینده خودشون و چه مقدار میپردازن به مصرفی که در زمان حال صورت میگیره. سوال اصلی این هستش که چه اتفاق افتاده که ما باید شاهد کاهش رشد سرمایه گذاری در کشور باشیم. همونطور که عرض کردم کاهش رشد سرمایه گذاری یعنی آینده بد، یعنی تولید کم، یعنی تورم بالا، یعنی بیکاری زیاد در آینده. منتها این اتفاقات با یه وقفه زمانی میفته، ممکن 3 سال دیگه. امروز اگر سرمایه گذاری کم بشه کاهش تولید 3 سال دیگه است. امروز اگر سرمایه گذاری کم بشه افزایش بیکاری 3 سال دیگه است. بنابراین چه اتفاق افتاده که علیرغم اینکه درآمدهای نفتی 3.2 برابر افزایش پیدا کرده ولی میزان سرمایه گذاری های کشور کاهش پیدا کرده؟ خب پس باید یه فکر اساسی کرد، یه فکر جدی کرد، یه فکر ریشه‌ای کرد که در این 30 سال گذشته نبوده. وگرنه اگر ما بخواهیم همین دولت‌هایی که در 30 سال گذشته رو بودن اونا رو تکرار بکنیم، زندگی ما متحول نخواهد شد. این ثروت روی زمین افتاده مورد بهره برداری مردم قرار نخواهد گرفت. باید یه فکر اساسی کرد. اون فکر اساسی چی است؟ امروز در ایران ما بزرگترین معجزه قرن یعنی جوانان وجود دارند. جوانان فرشته نجات این ملت هستند، اما امروز خودشان دچار مشکلات هستند. چرا؟ مال مدیریت، مال دولت نامناسب هست. اگر ما بتوانیم یه دولت کارآمد، متعهد، مردمی، آزادیخواه، با اقتدار درست بکنیم، خب از همین ظرفیت جوانان میتواند استفاده کند. مگر ما انقلاب رو چگونه انجام دادیم؟ مگر دفاع مقدس رو چگونه به پایان بردیم؟ وقتی که جنگ شد ایران در محاصره کامل به سر می برد. حتی گلوله های ساده به ایران نمی دادن، سیم خاردار به ایران نمی دادن. اتفاقی که تو این دوره افتاد این بود که هزینه های دولت به طور متوسط 2.8 برابر افزایش پیدا کرد. اشکالی که تو این ماجرا هست این هست که خیلی از هزینه های دولت وقتی بالا میره امکان پایین آوردنش در سالهای بعد وجود نداره. مثلا فرض کن اگر هزینه جاری دولت بالا میره، که هزینه جاری یعنی پرداخت حقوق و غیر و اینها، نمیشه گفت که کارمندای دولت در سالهای آینده کمتر از این که الان هست بگیرن. همیشه یه افزایش سنواتی هم داره. سوال من این است: مبارزه با فقر و بیکاری، مبارزه با گرانی، مبارزه با عقب ماندگی کمتر از آزادسازی خرمشهر هست؟ اگر نیست که خب چرا جوانهای کشور رو به صحنه نمیاریم؟ چرا از توانایی ملت ایران استفاده نمیکنیم؟ چرا 4 سال 8 سال وقت مردم رو میگیریم، بعد از 4 سال 8 سال میگیم آقا نذاشتن ما کار بکنیم؟ خب پس چرا شما وقت ملت ایران رو گرفتید؟ اگر نذاشتنتون کار بکنن چرا زودتر استعفا ندادید؟ چرا اصلا اومدید تو صحنه اداره کشور؟ چه سواله داشتین؟ سواله جوانون همون بیکارن، معتادن، علافن. امام الزمان.
خودش رو. راهکاری که آقای دکتر رضایی فکر می‌کنه این هستش که ما از درآمد نفت در جهت افزایش سرمایه‌گذاری‌ها توسط بخش خصوصی استفاده بکنیم، یعنی اینها رو سوق بدیم به سمت شرکت سرمایه‌گذاری ملی نفت، صندوق توسعه ملی نفت که اخیراً قرار شده اجرا بشه، و اون صندوق در واقع سرمایه‌گذاری بکنه، سرمایه‌گذاری که توسط بخش خصوصی هست و اینها، به عبارت دیگه نفت تبدیل بشه به سرمایه‌گذاری، سرمایه‌گذاری که توسط مردم هست، توسط بخش خصوصی هست. ای وطن به تن تو جان بعضی هم آقا محسن رو نظامی میدوننش، یعنی آدم نظامی. خیلی ها این رو در دل با یه نگرانی اظهار میکنن، یه آدم نظامی. اولا همونجور که عرض کردم آقا محسن تنها نظامی نیست، یه آدم سیاسی، یه آدم فرهنگی و نزدیک در 12 سالی که اصلا از نظامیگری اومده بیرون، از سازمان نظامی، در سازمان نظامی حضور نداره. در مجمع تشخیص مصلحت نظام در تنظیم برنامه سند چشمانداز 20 ساله نقش فعال داشته. من از دیدگاه دیگه میخوام مثلا عنوان بکنم، مگه کم داشتیم چهره های نظامی که زمامدار امور شدن؟ ژنرال دوگل رئیس جمهور مقتدر فرانسه، ژنرال دوگل داریم، اینا اینکه مهندس دوگل یا آقای دکتر دوگل، مگه ژنرال دوگل؟ وقتی که استفادات مردم به خیابان ها اومدن تو شانزلیزه رو اشغال کردن که برگرده سر کار. یه آدمی که نظامی بوده اون نکات عرض کردم، این معتقدم عنوان نظامی که حالا فرمانده سیاسی کشور بشه، مدیر سیاسی کشور بشه، اون توانایی ها و اون لیاقت ها و اون مدیریت ها و اون قاطعیت ها رو در سیاست و سیاسی امور سیاسی به کار بیاندازه، این آدم بهتر از من و شما میدونه جنگ یعنی چی، بهتر از من و شما ملموس براش کشت و کشتار یعنی چی، آتش زدن خونه ها و مزارع مردم یعنی چی، بی پدر شدن بچه 4 ساله، 6 ماه، 2 ساله، بیوه شدن یک دختر جوان 18 ساله یعنی چی، بیکار شدن یک جوان یعنی چی. بنابراین با تمام قوا احتراز میکنه که کشور دوچاری کمجی بحرانی نشه، به تنشی دوچار نشه که خدای نکرده شبهه جنگ در دلها دوباره شعله ور بشه. سلام، ای پاسدار جبری حق، سپاه کفتاران از تو سخت تنسان است، تو همه دیگه قهرمان روز نبرد که کس دادن صدام بر تو آسان است، به دست توست برادر کلید پرک و زفر، برای تو همه منبت از سماخان است، نبود کشور ایران اگر نبودی تو، در این زمین بیان امام برهان است. باید بریم به سمت مصاف برنامه‌ای، منتها این مصاف برنامه‌ای باید در ذیل گفتمان انقلاب اسلامی باشه. خب من احساس کردم که این مصاف برنامه‌ای شاید با هر کسی در اردوگاه اصولگرایان سازگار نباشه. من شناختی که از آقای محسن رضایی داشتم این بود که ایشون یک ذهن تئوریک داره، یک ذهن برنامه‌ای داره. به نظر من از همه کاندیداها به